سلام، خیلی خوش اومدیم به ماجی تاک. امروز میخوایم در مورد 16 تا قانونی که باعث ایجاد قدرت روانی و ذهنی در شما میشه صحبت بکنیم. اگر که دوست داری همراه شو. Welcome to Moji Talk. خلاصه ویدیو: قانون نهم، گاهی خودتون رو کمتر از آنچه که هستید نشون بدید تا دیگران احساس باهوشی کنند. 10. مافوقتون رو حمایت کنید. 11. نقاط قوتتون رو پیدا کنید و روی اون تمرکز داشته باشید. 12. موفقیتاتون رو آسون نمایش بدید. 13. نخواین که جا پای فردی که خیلی موفق بوده بذارین، چون تلاش زیادی میطلبه. 14. زود عصبانی نشید. 15. مدیریت زمانتون رو تقویت کنید. 16. برای موفقیتتون هزینه کنید. امروز میخوایم درباره 16 تا قانون روانشناختی ذهنی و روانی صحبت بکنیم. نکته شماره 9: Play yourself down، یعنی گاهی وقتا نقش آدم خنگا رو بازی بکنید. همه آدما دوست دارن که احساس بکنن که اونها بسیار باهوش هستن، باهوش جمعن، در صورتی که خب برای همه اینطور نیست. ولی گاهی وقتا لازمه که شما نقش اینو بازی بکنید که شما خنگ هستید شاید، یا مثلا طرف مقابلتون آدم باهوشیه و این باعث میشه که اونها اعتماد به نفس رو پیدا بکنن و جذب شما بشن. در واقع این روش نشون میده که شمایی که دارین این نقش رو بازی میکنید بسیار آدم باهوشی هستید، چون در واقع چیزی رو برای اثبات کردن نداری و به این نکته پی بردید که این حس رو دادن به آدما که اونا فرد باهوش جمع هستن، باعث میشه که شما آدم جذابی به نظر برسید. در واقع بیشتر آدما اهمیت نمیدن که شما چقدر آدم باهوشی هستید یا شما چقدر به دستاوردهای مختلفی تو زندگیتون رسیدید. چیزی که اونا اهمیت میدن خودشونه. پس تو زمین اونا بازی کنید، توپو بندازید تو زمین اونا و به اونا این حسو بدید که اونها آدم باهوشی هستن، اونها خیلی به دستاوردهای مختلفی رسیدن و بسیار موفقن. این باعث میشه که شما خودتون آدم جذابی به نظر برسید. یکی از حالتایی که شما میتونید برای خودتون دشمن تراشی بکنید این هستش که در جمع‌های مختلف فقط بخواید ثابت بکنید که شما چقدر آدم باهوشی هستید، چقدر دستاوردهای مختلفی تو زندگیتون داشتید و به چه نقاط ارزشمندی رسیدید. نکته شماره 10: Support your superior، یعنی از رئیس خودتون حمایت کنید. یادتون نره که اگه بخواید نردبون موفقیت رو طی بکنید، باید همیشه توجهتون و نگاهتون به نفر بالا دست خودتون باشه و باید از اون فرد یاد بگیرید و خودتون رو دشمن فرد بالا دست خودتون نشون ندید، بلکه سعی بکنید از اون فرد حمایت بکنید، سعی بکنید دست راست اون آدم بشید در مرور زمان و این باعث میشه که وقتی که یه موقعیتی پیش بیاد توی یه کمپانی یا یه شرکتی و رئیس یا بالادستی شما ببینه که یه فرصت یا اپورتونتی شغلی برای شما وجود داره، اون وقت کسی که میاد پیشنهاد میده به شرکت شما هستید. پس در واقع با حمایت کردن از رئیس خودتون یا بالادستی خودتون فرصت‌های مختلفی رو برای خودتون به وجود میارید. نکته شماره 11: Stay concentrated، یعنی چی؟ یعنی اینکه متمرکز توی حیطه باقی بمونید. برای اینکه قدرت روانی ذهنی بیشتری پیدا بکنید و کلا آدم موفق‌تری بشید، یادتون نره که نقاط قوت خودتون رو بشناسیدش، چیزایی که شما میتونید توش خوب عمل بکنید رو بشناسید و فقط به این دیگه اکتفا نکنید، سعی کنید که اونها رو گسترشش بدید. در واقع اسپشیالتی خیلی مهمه. اسپشیالتی یعنی اینکه یک تخصص و مهارت خاصی رو یاد بگیرید و تو اون زمینه انقدر قدرتمند بشید، انقدر جلو برید که نظیر شما وجود نداشته باشه. این باعث میشه که پله‌های موفقیت رو یکی پس از دیگری طی بکنید. از این پله به اون پله نپرید، سعی کنید خودتون رو در زمینه‌های مختلف پخش و پلا نکنید که بخوای هر مهارتی رو یاد بگیرید، نه، بلکه در عوض سعی بکنید که توی زمینه خاصی تخصص پیدا بکنید، مهارت‌های کاملش رو پیدا بکنید و اون وقت هستش که درآمد بیشتری بهش میرسید، موفقیت‌ها درهای مختلفی به روی شما باز میشه. یکی از کلیدهای اصلی موفقیت همین اسپشیالتی یا تخصص و مهارت توی یک زمینه خاصی داشتن هستش. البته که ممکنه که یه مقدار ریسکی به نظر برسه به خاطر اینکه شما دارین همه توان و انرژیتون رو توی یک مسیری میذارید، ولی یادتون نره که با ددیکیشن، با اینکه خودتون رو شما وقف یک کاری بکنید و با پشتکار بسیار زیاد، همیشه درهای موفقیت به روی شما باز خواهند شد. شاید اون چیزی که شما مد نظرتونه نباشه، ولی در نهایت به پله‌های موفقیت رو طی خواهید کرد. نکته شماره 12: effortless achievement. بعد از اتمام یک پروژه بزرگ شما به خودتون چی میگین؟ آیا به بقیه چی میگین؟ آیا میگین که وای من چقدر کار کردم، عجب پروژه‌ای بود، چقدر زیاد بود، یا این چیزا؟ یا اینکه در عوض ببینید طبیعی نشونش بدین، وای خیلی راحت بود، آسون بود، کاری نداشت،
اینجوری نشونش میدین؟ کدوم یک از این دو حالت رو برخورد میکنین شما؟ و نکته‌ای که هست و جالبه اینه که بهتون بگم که اگر شما هرچه بیشتر سعی بکنید که یک مسئله رو و یک مشکلی که حل کردید رو طبیعی‌تر و آسان‌تر نشون بدید، این برای آدمای دیگه جذاب‌تره. دلیلی نداره که ساعت‌های مختلفی که شما نشستید پای اون کار زحمت کشیدید رو بخواید به همه نشون بدید و بخواید تلاشی که کردید رو به رخ همه بکشید. نه، همین که فقط ساده نشون بدید و اینکه طبیعیه برای شما، این اونجور شما رو نشون میده که انگار شما یک آدمی با اعتماد به نفس بالایی هستید و آدما اینو سریعتر باورش میکنن و اگر خودشون بخوام برن سراغ اون کار متوجه میشن که او عجب کار بزرگی بوده ولی این چقدر براش راحت‌تر قابل انجام بوده، پس ارزش بیشتری رو برای شما پیدا میکنه. پس شما از نظر اون آدم‌های با اعتماد به نفس و قدرتمندتر به نظر میرسید. پس فراموش نکنید که هر چقدر ساعتی که وقت گذاشتید برای یک پروژه‌ای رو لازم نیستش که بیاین برای همه توضیحش بدین و این کارها رو اینجوری نشون بدین که خیلی آسون بود، خیلی طبیعی، خیلی اوکی، همه چی خیلی خوب پیش رفت و اینجوری. نکته شماره 13 The Giant Shadow. این یعنی چی؟ یعنی اینکه اگر که میخواین توی شرکت جدیدی مشغول به استخدام بشید، سعی نکنید که جاب‌های اسطوره ها بگذارید. یعنی اینکه اول آدم با خودش فکر میکنه اگه یه فضای خالی هست، پر کردن اون فضای خالی چقدر وسوسه برانگیزه، چقدر اپورتونیتی و فرصت خوبیه، در صورتی که اینطور نیست. این خیلی تلاش بیشتری رو از شما میطلبه که بخواین جا پای یک فردی بذارید که بسیار قدرتمند و بسیار خوب عملکرد داشته و خیلی خوب عمل کرده، در صورتی که شما اگر تلاش بکنید که خودتون و تیمتون رو از لبه پرتگاه بکشیدش بیرون، این نه تنها باعث میشه که موفقیت هایی که کسب میکنید دو چندان و دو برابر به نظر بیاد، بلکه اون تلاشی که لازمه که جاهای یک فردی که همین الان خیلی فرد قوی و قدرتمندی بوده رو دیگه لازم نیستش که انجامش بدید. نکته شماره 14 Set anger aside. یعنی چی؟ یعنی اینکه عصبانیتتون رو کنار بگذارید. یادتون نره که تو مسیر موفقیت حس عصبانیت یک حس بسیار مخربه. در واقع عصبانی بودن و عصبانیت داشتن شما رو اینجوری نشون میده که فردی بسیار کوتاه‌بین، تنگ نظر و خودخواه هستید. حتی اگر دیگران متوجه این مسئله بشن که شما از نقطه ضعف شما چیه و از کدوم نقطه هستش که خیلی باعث میشه که عصبانی بشین، مداوما سعی میکنن که شما رو عصبانی تر بکنن و شما این فرصت رو به اونها میدید که بخوان شما رو عصبانی بکنن، در صورتی که در هنگام عصبانی شدن فقط میتونید ایگنور کنید، یعنی اصلا اون آدما رو نبینید، نگاه نکنید و این خودش باعث میشه که اونا در درون خودشون یک جوش و خروشی به راه میفته که بخواد سعی بکنن که توجه شما رو جلب بکنن. همیشه این نکته رو فراموش نکنید که احساساتتون باعث میشه که به دیگران این فرصت داده بشه که بخوان به شما آسیب بزنن. پس ناراحتیاتون رو برای خودتون نگه دارید، آروم باقی بمونید و هدفمند به مسیرتون ادامه بدید. نکته شماره 15 The Calm Rush. زمان یک منبع قدرت درونی بسیار موثق و بسیار معتبر و قدرتمندیه. در واقع آدم‌هایی که از درون و درونن قدرتمند هستن همیشه آدم‌های وقت شناسی هستن، قدر زمانشون رو میدونن و میتونن خوب زمانشون رو کنترل بکنن. اینها هستن که کنترل زمانشون رو به عهده دارن، نه اینکه زمان اونها رو کنترل بکنه. شما هیچ وقت این آدم‌ها رو اینجوری نمیبینید که در حال عجله باشن، همیشه وقت برای کارهاشون دارن، هیچ وقت انقدر در تاب و انقدر خیس عرق برای دویدن برای اتوبوس یا هر کار دیگه نیستن، همیشه قدر زمانشون رو میدونن و همینطور این که کلی برنامه‌های مختلف رو در برنامه‌ریزی‌های روزانه‌شون میگنجونن و در عین حال بهترین روزاشون هم دارن، روزهایی هستش که خیلی آروم و خوب داره براشون سپری میشه. پس این گونه آدم‌ها مدیریت زمان رو خیلی خوب بلدن و قدر زمانشون رو خوب میدونن. نکته شماره 16 و نکته آخر Calculated Value. خیلی از آدم‌ها میگن که بهترین چیزها توی زندگی اونایی هستن که رایگان به دست میاد، در صورتی که اینطوری نیست. شما برای موفق شدن باید هزینه بپردازید. حالا اون موفقیت میتونه یک نام، تایتل یا عنوان شغلی یا کاری یا هر چیزی باشه که شما باید یک هزینه رو بدید که برید مدرکش رو بگیرید یا پلان موفقیت رو طی بکنید. شما میتونید در طی زندگی روزمره‌تون مغروم به صرفه عمل بکنید، اما اون چیزی که اهمیت داره اینه که برای طی کردن پله‌های موفقیت و اینکه اگه بخواید از نردبون موفقیت بالا برید، هزینه بدید. سعی نکنید که گوشه‌ها رو ببرید و هزینه کنید و هر جوری که هست از زمانتون، انرژیتون، وقتتون، پولتون همه جوره وسط بذارید. این
این بود از ویدیو امروزمون. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. شما به من بگید که کدوم یکی از این 16 موردی که بهشون اشاره کردم برای شما جالب‌تر بوده، کدوم یک از اینها رو در وجودتون دارید و کدوم دوست دارید تو خودتون بیشتر تقویت بکنید. خیلی خوشحال میشم که اگر نقدی نظری دارید برام توی کامنت ها بنویسید. ممنون میشم که دکمه سابسکرایب رو بزنید و تا ویدیو بعدی خدافظ.